دوستان سلام. تو این ویدیو قراره با هم دیگه یک ارزیابی خودروی خاموش رو یاد بگیریم. اگر خودروی خاموشی به شما مراجعه کرد یا خودروی خودتون خاموش شده و روشن نمیشه، میخوایم به صورت کامل و مرحله به مرحله این عیب و این ایراد رو برطرف کنیم. تا آخر ویدیو با من همراه باشید. اولین مرحله در ارزیابی یک خودروی خاموش اینه که شما ابزارها و قطعات مورد نیاز در اختیار داشته باشید. یک سری قطعات و لوازم یدکی باید حتما همراهتون باشه. همچنین یک سری ابزارهایی که شما لازمه برای ارزیابی این خودروی خاموش استفاده کنید هم همراهتون باشه. اولین قطعه‌ای که شما باید داشته باشید رله دوبل هستش. یک رله دوبل یا رله تکی برای مواقعی که این رله خراب هستش و یا اصلا تست کنید ببینید برق پمپ بنزین و سیستم سوخت‌رسانی وصل میشه یا نه نیاز دارید. همچنین فیوزهایی که هر کدوم مربوط به یک قسمتی هستش، یک سری فیوزها، حالا فیوز 30 آمپر، 15 آمپر، 40 آمپر همراهتون تو خودرو داشته باشید که بعضی مواقع فیوز پمپ بنزین دچار سوختگی میشه و هم یا فیوز موتور انجین یا فیوز ECU سوخته میشه و شما با تعویض اون مشکل رو برطرف کنید. دقت کنید سوختن فیوز یک دلیل داره، یعنی بعد از اینکه شما فیوز رو عوض کردید خودرو روشن شد یا ممکنه فیوز دوباره بسوزه یا نه کار کنه، اما باری به هر جهت باید دلیل سوختن فیوز رو حتما پیدا کنید. قطعه بعدی مورد نیاز سنسور دور موتور هستش. سنسور دور موتور بسته به نوع ECU و نوع خودرو میتونه متفاوت بشه. ببین به عنوان مثال اگر خودروی پژو دارید، اگر ECU اون زیمنس هستش، سوکت مشکی، سارجنت سوکت نارنجی و اکثر خودروها از این دو نوع سنسور استفاده میکنن. اما اگر موتور تیو 5 هستش سنسور دور موتورمون به این شکل هستش و حتما باید از مدل خودش استفاده کنید. پس سنسور دور موتور هم یکی از قطعات مورد نیازه. قطعه بعدی که مورد نیاز هستش مغزی پمپ بنزین. در برخی مواقع سوختن همین مغزی باعث میشه بنزین به ریل سوخت وارد نشه، پمپاژ نشه و در واقع این مغزی باعث روشن نشدن خودرو بشه. پس مغزی پمپ بنزین رو هم حتما همراهتون باشه. قطعه بعدی یک تیک سیم برای مواقعی که نیاز به اتصال پل هستش. در برخی مواقع قطعی مدار وجود داره و شما برای تست اون و فهمیدن و دوباره روشن کردن خودرو نیاز به یک تیک سیم برای اتصال پل بین حالا یا ECU یا فیوزها یا رله ها و اون عملگر یا سنسوری که مدار بین اینها قطع شده رو برقرار کنید. همچنین شما نیاز به یک سری ابزارالات دارید. اولین ابزاری که مورد نیاز هست لامپ تست هستش. لامپ تست برای بررسی برق‌های نقاط مختلف و همچنین در واقع تست سیمکشی در سوکت های سنسورها در سیستم سوخت‌رسانی کاربرد داره. ابزار مورد نیاز فشار سنج بنزین هستش. این ابزار برای تست کاهش فشار پمپ بنزین به کار میاد و شما نیاز دارید که همراه خودتون باشه. ابزار دیگه‌ای که نیاز دارید جغجغه، یعنی دست بوکس، واسط و دو تا بوکس 10 ریز و 8 ریز هستش. بوکس 10 ریز برای باز کردن سنسور دور موتور، رله دو، کاور ECU کاربرد داره و بوکس شماره 8 در برخی خودروها پمپ بنزین اون به صورت پیچی هستش و برای در آوردن پمپ بنزین باید پیچ هایی که بوکس 8 میخوره رو باز کنید. بنابراین این ابزارهای بعدی که شما نیاز دارید. ابزار بعدی که مورد نیاز هستش انبر سوکت بنزین هستش. البته این انبر دستساز هستش، یک دنبالی که من دو سرش رو زرجوش زدم، اما خب انبار سوکت بنزین در فروشگاه‌های ابزارالات وجود داره. شما میتونید خرید برای باز کردن راحت سوکت ها هستش و شما نیاز به این هم دارید. ابزار بعدی ابزار مهره باک هستش، یعنی ابزار باز کردن پمپ بنزین که مهره روی پمپ بنزین رو به وسیله این میتونید باز کنید. البته با پیشگوشی هم میشه باز کرد، دو تا پیشگوشی از دو طرفش فشار بده، اما ممکنه به درب اون پمپ بنزین یا مهره باک آسیب وارد بشه و همین عاملی میشه که خراب بشه. همچنین آچارهایی که مورد نیاز هستش در این موضوع آچار 14، 10 و 12
و پیشگوشی 2 سو و 4 سو هستش که شما همه این ابزارها ممکنه در باز کردن برخی از سنسورها، عملگرها، ECU نیازمند اون باشید و این ابزارها رو همراهتون داشته باشید. همچنین یک سیمچین برای قطع کردن و در واقع اتصال پل نیازمند هستش که اون هم همراهتون داشته باشید و در نهایت دستگاه دیاد برای بررسی پارامترها و وضعیت و خطاهایی که وجود داره رو این دستگاه نیاز که همراهتون باشه. حالا چون ممکنه برخی دستگاه دیاد نداشته باشن، این ابزار رو در نهایت من استفاده میکنم و نشونتون میدم چه کارهایی میتونی باشه. خب دوستان، قبل از اینکه عیب روشن نشدن خودرو رو خدمتتون عرض کنم، عیب استارت نخوردن خودرو رو بذارید مشخص کنیم. اگر خودرو استارت نمیخوره، در این صورت عیب یا مدار استارت هست یا اتوماتیک استارت. اگر از مدار باشه که باید تخصصی مدار رو بررسی کنیم. اگر از اتوماتیک استارت باشه به صورت یکسره برق اصلی و ترمینال تحریک رو با یه پیشگوشی استارت میکنیم، اما قبل از اون حتما سوکت در واقع اتومات استارت رو باید در بیارید. همچنین اگر مالتیپلکس بود، در قسمت فیوزها، فیوز استارت، هر کدوم که فیوز مربوط به استارت رو در میاریم، بررسی میکنیم ببینیم فیوز سوخته نباشه و اگر سوخته بود یک برق سوکت وصل میکنیم و با یک سیم این فیوز رو یکسره میکنیم و استارت رو در واقع یکسره میکنیم، ببینیم این مشکل استارت دادن حل میشه یا نه. این هم برای سیستم مالتیپلکس. اما عیب روشن نشدن خودرو ممکنه به دلیل چند تا ایراد و عیب مختلف باشه. اولین ایرادها و عیبهای مکانیکی هستش. ببینید، پاره شدن تصمیم تای یکی از اونها هستش. باید چک کنید که تصمیم تایم پاره نشده باشه. اگه تصمیم پاره بشه، موتور در زمان استارت هیچ حرکتی نداره و صدایی هم ایجاد نمیکنه. دقت کنید وقتی استارت میزنید، اگه تصمیم تایم پاره بشه، موتور هیچ تکونی نداره و اون لرزشی که هنگام استارت موتور به خودش میده و دست موتور اونو مهار میکنه رو مشاهده نمیکنید. هیچ صدایی هم از موتور نمیشنوید. همچنین برخی مواقع ممکنه تصمیم تایم پاره نشده باشه اما تصمیم تایم رد بشه. این حالت رو با ابزار کمپرس سنج به صورت کامل میشه تشخیص داد. کمپرس پایین نشون میده که تصمیم تایم رد شده. عیب بعدی که ممکنه باعث روشن نشدن خودرو بشه، عیب ایموبیلایزر هست. زمانی که ایموبیلایزر سالم باشه، چراغ اون چشمک میزنه. زمانی که پشت آمپر رو نگاه میکنید، چراغ ایموبیلایزر شروع به چشمک زدن میکنه. اگر در زمان استارت زدن چراغ ایموبیلایزر یکسره روشن بود یا به صورت سریع روشن و خاموش شد، یا مثل حالت استارت نزدن همچنان خاموش و روشن میشد، یعنی ایموبیلایزر مشکل داره و سیستم ضد سرقت خودرو ایراد داره. به همین دلیل دچار مشکل شده. ممکنه تگ درون سوئیچ افتاده باشه، ممکنه در اثر افتادن سوئیچ از دستتون اون تگ جابجا شده باشه، یا ممکنه آنتن ایموبیلایزر در مرزی سوئیچ ایراد داشته باشه و در واقع یا ممکنه ایرادات نرم افزاری داشته باشه، یعنی کد بپره. پس دقت کنید در صورت سلامت ایموبیلایزر باید در زمان استارت چراغ ایموبیلایزر خاموش بشه. عیب بعدی در روشن نشدن خودرو عیب برق تغذیه سیستم هستش. علائم اون چیه؟ صدای پمپ بنزین نمیاد. روی سنسورها و عملگرها 12 ولت برق نداریم، یعنی مثلا سوکت کوئل که باز میکنید، خب وقتی با لامپ تست یا مولتیمتر بررسی میکنید میبینید که برق 12 ولت وارد سوکت کوئل نمیشه. همچنین اگه دستگاه دیاد رو وصل کنید، خطای ولتاژ سیستم یا رله قدرت یا رله اصلی و یا رله پمپ بنزین رو در دستگاه دیاد میبینید. در مدل هایی که رله دوب داره، سوکت رله دوب رو باید جدا کنید و پایه های اون رو بررسی کنیم که سولفاته نشده باشه. همچنین پین های این سوکت عقب کشی نداشته باشه. سپس برق های ورودی سوکت رو بررسی میکنیم و با لامپ تست معمولی روی بدنه در واقع گیره رو وصل میکنیم و باید 4 تا پایه برق داشته باشن. اگر 4 تا پایه با هم برق نداشت، ایراد از جعبه فیوز کالسکی هست و اگر 1 یا 2 تا از پایه ها برق نداشته باشه، مسیر سیم کشی یا فیوزهای جعبه کالسکی ایراد داره.
اگر هم برق وجود داشت رله دوبل رو تعویض میکنیم. همه این کارها رو میتونید قبل از اینکه این در واقع سوکت ها رو برقش رو بررسی کنید یا یه رله دوبل تستی که خدمتتون عرض کردم نیاز داشته باشید وصل کنید و ببینید خودرو روشن میشه یا نه. یه سری فیوز هم پشت ECU هستش که دو تا از اونها برق سویچ و یکی دیگهشون برق پمپ بنزین هستش. باید حتما این فیوزها رو هم چک کنید. در خودروهای مالتیپلکس هم ریله‌های مربوط به پمپ سوخت و کنترل موتور رو بررسی می‌کنیم. در خودروهایی که دارای مالتیپلکس هستیم بر حسب نوع مالتیپلکس یک ریله مین اصلی وجود داره یا کنترل موتور و یک ریله فیول یا پمپ سوخت وجود داره که اونها رو باید بررسی کنیم و پایه‌های اون که روی ریله قرار داره نباید سولفاته شده باشه. باید تست کنیم که محلی که ریله قرار میگیره برق وجود داشته باشه. در ریله مین یا اصلی یا کنترل موتور باید روی هر دو پایه بوبین پلاتین برق داشته باشیم، برق دائم وجود داشته باشه و در ریله پمپ بنزین هم یکی از پایه ها که بوبین هستش برق دائم وجود داشته باشه و اگر برق دائم وجود نداشت باید فیوزهای پمپ بنزین و اصلی رو بررسی کنیم و این فیوزها رو ممکنه سوخته باشه و برق وارد این ریله ها نشه. اگر سوخته باشه باید تعویض بشه و اگر سالم بود عیب سیمکشی وجود داره. برق روی سوکت‌های سنسورها و عملگرهای 12 ولت باید بررسی بشه چون ممکنه رله سالم باشه، فیوز سالم باشه ولی سیمکشی مربوط به اون رله ها یا سنسورها قطع باشه یا اتصال بدنه وجود داشته باشه، جای اتصالی وجود داشته باشه. اگر هم رله ایراد داشت باید رله تعویض بشه. ضمن اینکه اگر رله سالم باشه و فیوزهای مربوط به پمپ و رله اصلی سالم باشه برق هم به رله ها و فیوزها برسه ولی برق به عملگرها و سنسورهای 12 ولت مثل کوئل نرسه یا سوزنهای انجکتور نرسه باید فیوزهای مربوط به اون عملگر یا سنسور هم بررسی بشه. یک علامتی که به ما کمک میکنه در عیبیابی خودروی خاموش نبود چراغچک هستش. اگر چراغچک را پشت آمپر ندیدیم هنگامی که سویچ را باز میکنیم این یعنی عدم اتصال مرتبط با منفی و بدنه و باید منفی های دائم مثبت دائم و سویچ ECU بررسی بشه. در برخی مواقع هم عیب از خود ECU هستش که چراغچک پشت آمپر نمیاد. برخی مواقع هم اگر جفت رله های رله دوبل، رله اول و رله دوم رله دوبل دچار مشکل باشه و بسوزه همین عامل هم باعث میشه چراغچک پشت آمپر نداشته باشیم. ایراد بعدی که باعث روشن نشدن خودرو میشه خرابی سنسور دور موتور است. در زمان استارت باید حرکت کمی از عقربه دور موتور وجود داشته باشه. اگر حرکت نداشته باشه یعنی سنسور دور موتور یا مدار اون ایراد داره یا در ممکنه هم خرابی فلای ویل باعث این ایراد بشه. ایراد بعدی هم خرابی پمپ بنزین هستش. زمانی که سویچ باز میشه باید صدای پمپ بیاد. البته ممکنه به دلیل خرابی تحریک ECU صدای پمپ نیاد اما باید صدای پمپ در زمان استارت هم بررسی بشه. وقتی صدای پمپ بیاد یعنی پمپ سالمه اما باز هم باید فشار پمپ بنزین با فشار سنج بنزین که نشونتون دادم بررسی بشه و همچنین در صورت شنیدن صدای پمپ در زمان سویچ باز باید با لامپ تست برق روی سوکت اون رو بررسی کنیم. اول سوکت ها و پین ها رو بررسی میکنیم که سوختگی نداشته باشه یا کثیفی و سوفاده نشده باشه و همچنین پین ها هم نباید گشاد شده باشه. بعد از اون برق اون رو بررسی میکنیم. باید برق وصل بشه و بعد از چند ثانیه قطع بشه. اگر پمپ کار نکرد هم معمولا ایراد از رله دوبل هستش. راجع به همین تست سیمکشی یک ویدیویی رو من ادامه میذارم نگاه کنید. سیمکشی پمپ بنزین که قبلا این کار رو انجام دادم اینو با هم دیگه ببینید. خب دوستان ببینید بعد که روی خودرو روی باک این دقیقه که برمیداریم اولین کاری که میکنیم صدای پمپ رو تست. سویچ که باز بشه ببین من این صدا رو باید بهش بده. خب این یعنی چی؟ این یعنی خودرو ریله ها فیوزها برق سالم.
حالا ادامه وقتی استارت میزنیم هم باید این صدا وجود داشته باشه. خب پس سوکت رو در میاریم، این خار زیرش رو فشار میدیم، همکار ما قشنگ ببینید این پایینه داشته باشه. خب سوکت پمپ 4 تا سیم داره، 2 تا سیم نازک، این 2 تا سیم نازک برای بحث در واقع شناور پمپ، این چیزی که پشت عقبه میشود. این 2 تا هم یکیش مثبت یکیش منفی. ما میایم لامپ تست به بدنه وصل میکنیم. زمانی که سویچ رو باز میکنیم باید چند ثانیه این لامپ تست روشن بشه و بعد هم خاموش بشه. خب این نگاه کنید سویچ بازه الان. این یعنی چی؟ این یعنی سیم کشی سالم، فیوزها، رله ها، برق با تا سر پمپ وجود داره. زمانی هم که استارت میزنیم باید روشن بشه. نگاه کنید حالا با مقدار بنزینی که توی ریل بود روشن شد، ولی خب به هر حال این یعنی چی؟ یعنی سنسور دور موتور سالمه. پس اگر پمپمون کار نکرد خود پمپ ایراد داره. نکته هم که میخوام خدمتتون عرض کنم زمان باز شدن موری باگ حتما باید از ابزار مخصوص استفاده کنید. موقع در آوردن این سوکت ها دقت کنید اینا نشکنه، همونجوری که گفتم روی میز کار خیلی حساس هستن. خیلی پیش میاد که این سوکت ها سولفاته بشه، کثیفی بین این اینترکانکتورهای این دو ترمینال باعث میشه که برق به پمپ نرسه. ممکنه برق داشته باشیم پمپ روشن نشه، همین کثیفی سوکت ممکنه ایجاد بشه. ایرادهای دیگه‌ای که باعث روشن نشدن خودرو میشه خرابی کوئل هستش که ممکنه کوئل سوخته باشه. در این حالت به صورت کامل اگه سوخته باشه خودرو روشن نمیشه. یک کوئل تستی حتما باید امتحان کنید. برخی مواقع سویچ اینرسی خودرو دچار مشکل شده و سویچ اینرسی زمانی که در واقع قطع بشه باعث میشه برق پمپ بنزین یا کوئل یا سیستم سوخت ثانی قطع بشه، که البته راجع به سویچ اینرسی من به صورت کامل توضیح دادم، نحوه عملکرد و شرح کار اونا و لینک اون رو در بالا میذارم، اون رو حتما ببینید. همچنین در برخی مواقع در برخی ECU ها مثل ME17 سنسور مغ اگر خراب باشه شما متوجه میشید که به هیچ وجه خودرو روشن نمیشه. ممکنه چند تا استارت پیاپی بزنید یک لحظه هم روشن بشه، اما اگر خراب باشه سنسور مپ باعث میشه خودرو روشن نشه. در این حالت پارامتر سنسور مپ روی دستگاه دیاگ در حالت سویچ باز شما مشاهده میکنید روی 1200 هستش که این یک عدد غیر طبیعی غیر معمول است. بعضی مواقع تا 12000 هم نشون داده میشه. همچنین نکته‌ای که باید بدونید در خودروهایی که دریچه گاز سیمی دارن و استوپر موتور دارن برخی مواقع گیرپاش شدن استوپر و گرفتن کامل اون محفظه ورودی هوا، مسیر بایپسی که در روی دریچه گاز وجود داره باعث میشه که خودرو روشن نشه. در این حالت شما مقدار پای خودتون روی پدال گاز فشار بدید و بعد استارت بزنید. اگه خودرو روشن شد بدونید که ایراد اصلی از استوپره و این استوپر رو باید تعویض کنید. خب دوستان ممنونم که این ویدیو رو مشاهده کردید. این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید. تجربه‌ای اگه در این زمینه دارید و ایراد خاصی بود که من بیان نکردم حتما در قسمت کامنت ها با ما در میون بذارید. اگر همچین مشکلی دارید و راهنمایی میخواید از من و دوستان حتما با ما به اشتراک بذارید در قسمت کامنت ها. ضمن اینکه ازتون خواهش میکنم نسبت به تعمیر، سرویس و نگهداری خودتون قبل از هر گونه مسافرت طولانی یا بیرون از شهر رفتن دقت کنید که به موقع انجام بدید این کارا رو، چرا که دردسرها و هزینه‌های یدک‌کش بسیار بالا هستش. ممکنه با خانواده باشید و شما دچار مشکلاتی بشید. موفق و مؤید و پیروز باشید.